بس که آمدی برادری ما هستی، با شما هیچ کس مزاحمت نمیکنه، هیچ کس با شما تکلیف نمیده. بیان الحمدلله الحمدلله. بیت سالار بیت سالار بیت. ها سید شد بس دارید شد. الله اکبر الله اکبر. بیا برادر با شما هیچ کس صدام، هیچ کس با شما مزاحم بس که آمدی برادری ما هستی، بس که آمدی برادری ما هستی، بس که آمدی برادری ما هستی. آفرین بس که آمدی سایس همه ما مسلمان هستیم. بس برو امید. بس که آمدی بس برادری ما هستی. بیا که آمدی ماشاءالله. بیا سلام پرتو نکو بیار. هیچ کس با شما مزاحمت نمیکنه. ان شاء الله بیگم بروین. تو جور بخیر صحت داری سلامت هستی، جور هستی، بخیر است. بیا پیش بیا برادر. بس بیگم باش، هیچ مزاحمت با شما کسی نمیکنه. سلام علیکم. جور بخیر. گریه نکو. جور بخیر صحت داری سلامت هستی، جور است بخیر است، جور است بخیر است، صحت داری سلامت است، جور است. جور بخیر سلامت بخیر دیگه برابر. جور بخیر صحت داری سلامت است، جور بخیر. کاکا جان قنداق ساخت جان زیار وقتی از خوش صحت از یخشی. قنداق ساخت جان زیار وقتی از خوش صحت از یخشی. هم با ما برادر شدین حال دیگه. نه حال با شما هیچ کس ان شاء الله مزاحمت نمیکنه. بیان خوش آمدین برادر. سلام علیکم. جور بخیر. جور بخیر خیر طبیعت برابر ہے. جور بخیر. جور است بخیر است، صحت داری سلامت است، جور بخیر. جور است بخیر است، صحت داری سلامت است، جور بخیر. جور برادر قنداق ساخت جان جور وقتی خوش. 1 2 3 playing face playing